وظیفه بعدی امام جماعت مدیریت و نظارت دقیق و مسئولیت مالی و حقوقی هستش. چنانچه مسجد گردش مالی خاصی داره یا رقبه‌ای داره، گردش این نظارت و مدیریت دقیقش به عهده امام جماعت تعریف شده. رکن بعدی مسجد خادم هست. خادم به عنوان بسترساز فعالیت هایی که در مسجد صورت میگیره 5 وظیفه رو به عهده داره. اولی نظافت مسجد و متعلقاتش هست به صورت مرتب و مستمر. دومی پیگیری امور مرتبط با مسجد هست، مهیا نمودن شرایط برگزاری برنامه های مسجد هست، باز نگه داشتن درب مسجد بالاخص در اوقات نماز و یا برنامه های ویژه‌ای که در مسجد جاری هست. قراردادها توسط دوستان حقوقی تایید شده به عنوان قرارداد تیپ و در اختیار امام جماعت ها قرار داده شده. قرارداد دوم همین هستش که اگر خادم مسجد از منزل مسکونی مسجد استفاده میکنه یا در قسمتی از مسجد سکونت داره، حتما ما تاکید داریم که قرارداد اجاره منزل مسکونی رو باهاش منعقد بکنن. هر دوی این قراردادها همونطور که خودتون هم میدونید، تجربه ما همین رو نشون میده، در جلوگیری از بروز حاشیه هایی که در انفصال، جابجایی یا اتمام خدمت خادم امکان بروز داره به وسیله این قرارداد جلوگیری میشه. رکن بعدی مسجد هیئت امنای مسجد هست. هیئت امنای مسجد از 3 نفر تا 7 نفر تعریف میشه و فراخور فعالیت های موجود در مسجد متغیر هست. بعضی وقتها مسجد کوچیکه، غیر برخوردار، 3 نفر کار رو میان بین خودشون تقسیم میکنند و جلو میبرن. اما وقتی مسجد جامع میشه، مسجد محوری میشه، مسجدی میشه که بزرگتر هست، گسترده تر هست، خب این کارها متناسبا زیاد میشه. 7 نفر میان کار رو، هر کدوم یک وظیفه ای رو به عهده میگیرن، به صورت تخصصی جلو میبرن.